پروردگار فرموده شما به برکت ایمان و تقوایتان می توانید از برکات آسمان ها و زمین برخوردار گردید. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. و این برکت با هر چیز درآمیزد مایه رحمت و مایه آرامش و آسایش خواهد بود و این برکت از هر چیز گرفته شود مایه زجر و عذاب خواهد بود. مال، ثروت، دارایی، پست و مقام، زن و فرزند و دیگر امکانات الهی چون با برکت همراه گردد و در دل خود برکت داشته باشه میشه نعمتی که انسانها میتوانند از آن بهره گیرند و از آن استفاده کنند. و گفتیم عزیزان این برکت اگر محصول تقواست از مصادیق تقوای الهی عدالت فراگیر است، اقامه قسط و اقامه عدل است که خداوند فرمود ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا. و گفتیم اونجا که پروردگار فرمود این عدالت به تقوا نزدیکتر است، هو اقرب للتقوا. اما سوال اینجاست چرا عدالت به تقوا نزدیکتر است؟ چون در سایه قسط و عدل و انصاف است که مردم دوست و دشمن در سایه آن احساس امنیت و آرامش و آسایش خواهد داشت. حقوق انسان ها از جمله امنیتشان، عزتشان، کرامتشان تضمین خواهد گشت. و وقتی ملتی، قومی، پیروان مذهبی یا ادیانی در یک جامعه احساس کنند که از امنیت خوبی برخوردارند، عزت و کرامتشان مورد توجه قرار گرفته، چنین ملتی دست برادری خواهند داد. اما خدای ناکرده اگر ملتی، اگر مردمی، اگر قومیتی، اگر پیروان مذهبی در جامعه‌ای احساس کنند که مورد بی‌توجهی و بی‌اعتنایی قرار گرفتند یا مورد بی‌عدالتی و تبعیض، نمیتوان از خشم آنان در امان بود. آری عدالت به تقوا نزدیکتر است و تقوا این انسان را به خدا نزدیکتر خواهد کرد. چقدر این قصه زیباست و این حادثه شنیدنی است. زنی از قبیله مخزوم، قبیله محترم در مدینه منوره دزدی می کند. رسول اکرم علیه السلام اراده بر آن دارد که حکم پروردگار را که اقامه حد است در حق او به اجرا بگذارد. عده‌ای به تلاش و تکاپو میافتند و تلاش بر آن میکنند که نگذارند در حق آن زن آن حد الهی اجرا شود. با اسامه محبوب و عزیز پیامبر علیه السلام صحبت میکنند تا شفاعت کند نزد رسول اکرم علیه السلام که او را مورد عفو و بخشش قرار دهد. قول خودمون پارتی بازی شود تا حد الهی بر آن زن اجرا نگردد. عکس العمل پیامبر علیه السلام بسیار زیباست. فرمودن ای اسامه اتشفق فی حد من حدود الله، در حدی از حدود الهی داری شفاعت میکنی؟ فوراً خطبه ایراد فرمودن، خطبه ای که هرگز من و شما نباید فراموشش کنیم. از سنت الهی گفتند، از تاریخ سخن گفتند،
از سرانجام و سرنوشت بی‌عدالتی و عواقب بی‌عدالتی و تبعیض سخن فرمودند و فرمودند انما اهلک الذین من قبلکم، ملت‌های گذشته زمانی نابود و هلاک شدند که در اجرای عدالت دچار تبعیض گشتند. انسان‌هایی که دارای جاه و مقام و پستی بودند یا واسطه هایی داشتند یا آقازاده بودند، به راحتی از قانون عدالت میتوانستند گریزی بزنند و رهایی یابند. اما چون انسان‌های ضعیف و بیکس و ناتوان و مستمند مورد محاکمه دچار خطا و اشتباهی میگشتند، سخت محاکمه میگشتند و حد الهی بر آنان اقامه میکردند. این تبعیض فرمودند و این بی‌عدالتی سبب هلاکت و نابودی ملت‌های گذشته گشت و جمله فرمودند که باید با آب طلا نوشت. باید من در تصرفات و تعاملات فردی و اجتماعیم سخت مورد توجه قرار بدم. فرمودند ایم الله، به الله سوگند، لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت یدها، اگر عزیزترین ها فاطمه زهرا دخترم نیز دزدی می کرد دستش را قطع می